اینم تقدیم عزیزان وطنم. در این تنهایی و غربت پی یک لقمه نان بودم. با دور از اهل کاشانه در این غربت نهان بودم. در این دنیای پهناور فقط من بینشان بودم. با دستم کاسه از اشک ولی تشنه لبان بودم. ندانستم چی بود جرمم که همواره دوان بودم. تمام چهره‌ام شد پیر زمانی که جوان بودم. با زیر سرزنش های مدام و بی امان بودم. تمام طول روزم را امیدوار آزان بودم. درون هر نمازم پر از آه و فغان بودم. درون سینه ام دارای قلب نیمه جان بودم. براستی جرم من این است که من یک افغان بودم. شب‌های به ترانه نمانه به مهری زمان